درود عزیزان دلم. دکتر شوبر هستم و امروز میخوام در مورد درمان کمردرد صحبت کنم. کمردرد میتونه بسیار ناتوان کننده باشه. کمر شماست که پشتیبان وزن بالا تنتونه و همچنین از حرکت باسن شما هنگام راه رفتن پشتیبانی میکنه. وقتی کمرتون درد میکنه میتونه حتی کوچکترین حرکتی رو براتون دردناک کنه. در این ویدیو من حرکاتی رو به شما آموزش خواهم داد که کاملا علمی، ثابت شده و بروز هستن و 100% میتونن کمردرد شما رو بهبود ببخشن. بدون اتلاف وقت بریم سراغ این حرکات کاربردی. حتما تا انتهای این ویدیو با من همراه باش تا هم خودت از کمردرد رها بشی و هم اگر خانواده محترمت از این درد رنج میبرن راهنماییشون کنی. شماره 8. کشش زانو تا قفسه سینه. این مورد کاملا خودش رو توضیح میده و انجام این حرکت خیلی آسون در عین حال فوق‌العاده است. نه تنها کمردرد رو بهبود میبخشه که حتی از عودش هم پیشگیری میکنه. به پشت دراز میکشید و زانوهاتون رو بالا بیارید. کف پاتون روی زمین میمونه. یک پاتون رو به سمت قفسه سینه‌تون بلند میکنید تا زمانی که بتونید با دستتون روی زانوتون رو بگیرید. در حین انجام این کار باید تا حد امکان ماهیچه‌هاتون رو شل نگه دارید. کشش زانو تا سینه رو میشه همزمان با دو پا هم انجام داد. با این حال من توصیه میکنم هر بار یک پا رو به سمت بالا بکشید، چون بالا بردن هر دو پا به قدرت شکمی بیشتری نیاز داره. شماره 7. ژست کودک. این حرکت نه تنها کمردرد رو بهبود میبخشه که حتی به ناپایداری ساکروئیلیاک هم کمک میکنه. مفاصل ساکروئیلیاک لگن و ستون فقرات رو به هم متصل میکنن. به همین سادگی میتونید از سیاتیک هم پیشگیری کنید. برای انجام ژست کودک از حالت زانو زده شروع میکنید و در حالی که زانوهاتون رو آرام آرام از هم دور میکنید، انگشتان شست پاتون رو کنار هم نگه میدارید. شکمتون رو روی رانهاتون قرار میدید، بازوهاتون رو به سمت جلو میارید و پیشانیتون رو روی زمین قرار میدید. با گذشت تنها چند لحظه شاهد کاهش تنش در ناحیه ساکروئیلیاک خواهید بود. این نوع حرکت ممکنه اولش برای کسانی که دچار سفتی مفصل ران و یا کمر هستن دشوار باشه، اما در نهایت با تداوم در انجامش ماهیچه‌هاتون شل میشن و احساس آرامش خواهید داشت. فقط تا جایی که بدنتون ظرفیت داره کشش ایجاد میکنید و خودتون رو مجبور به کشش اضافی نمی کنید. شماره 6. کشش نشسته پریفورمیس. عضله پریفورمیس به دلیل نشستن طولانی مدت میتونه سفت و دردناک بشه که این خود شروع کننده کمردرد و سیاتیکه. با این حال کشش ماهیچه پریفورمیس از درد کمر و ساق پا جلوگیری میکنه. این یک حرکت کششی ساده است که در عین سادگی برای ماهیچه‌هاتون عالیه. پس بریم سراغ چگونگی انجام این کشش. اول از همه روی زمین میشینید و پای چپتون رو از ران راستتون رد میکنید. پای چپتون رو روی ران راستتون نگه میدارید و کف پای راستتون رو به سمت باسنتون میارید. حالا پای چپتون رو با دست راستتون قفل میکنید و بدنتون رو به آرامی به سمت چپ میچرخونید. در این حرکت هم بیش از ظرفیت بدنتون کشش ایجاد نمی کنید. به مدت 20 ثانیه این موقعیت رو حفظ کنید و بعد از طرف دیگه انجامش بدید. عزیزان دلی که هنوز عضو یوتیوب دکتر شوبر نشدن، حتما همین الان سابسکرایب کنید و زنگوله نوتیفیکیشن رو هم روی اول تنظیم کنید تا به محض اینکه ویدیوی جدیدی رو به اشتراک میذارم آگاه بشید و بتونید از مطالبش استفاده کنید. شماره 5. کشش کت کاو. این یکی از حرکات خیلی مهمه که به کاهش و جلوگیری از کمردرد کمک میکنه. این حرکت فوق‌العاده هم کشش ماهیچه‌ای شما رو بهبود میده، هم به بدنتون انعطاف میبخشه. این حرکت حتی باعث تنظیم مجدد ستون فقرات و لگنتون هم میشه. این دو دقیقاً پارتایی هستن که با نشستن طولانی مدت، قوز کردن و یا خوابیدن نادرست بهشون فشار آوردید. برای انجام این حرکت کف دستاتون و زانوهاتون رو روی زمین قرار میدید. به آرامی عضلات شکمتون رو منقبض میکنید، جوری که انگار میخواید نافتون رو به سمت بالا بکشید. اجازه بدید به صورت طبیعی سرتون به پایین بیادش و لگنتون خم بشه.
قبل از بازگشت به حالت اولیه خودتون رو در این حالت در حدود 10 ثانیه نگه می‌دارید. بعد از پایان این 10 ثانیه شکمتون رو ول می‌کنید تا به سمت پایین رها بشه، ولی در حین انجام این کار کمرتون رو قوس میدید. این حرکت رو حدود 5 بار تکرار کنید. شماره 4، کشش زانو به زانو. ممکنه از اینکه در بسیاری از این حرکات از پاهای شما استفاده میشه تعجب کرده باشید، اما دلیل خوبی برای این وجود داره. اونم اینه که کمردرد اغلب میتونه ناشی از درد لگن باشه. پس تقویت ماهیچه‌های باسن برای درمان کمردرد ضروریه. برای انجام این حرکت زانو میزنید، ولی کمر و بالا تنتون رو کاملا صاف نگه میدارید و دستاتون رو به سمت روبروی چشماتون دراز میکنید. سپس یکی از پاهاتون رو به سمت جلو حرکت میدید تا کف پای شما صاف روی زمین قرار بگیره. بعد هر دو دستتون رو همونطور که کشیده و صاف هستن روی ران پاتون میذارید و به آرامی بالا تنه خودتون رو به سمت جلو و پایین میبرید. همین جاست که احساس کشش رو در اون یکی پاتون احساس خواهید کرد. این حرکت روی ماهیچه خم کننده لگن تأثیر میذاره و باعث میشه هنگام انجام فعالیت فشار کمتری به کمرتون وارد بشه. شماره 3، چرخش زانو در حالت دراز کشیده. این حرکت نه تنها کمر دردتون رو بهبود میبخشه که حتی میتونه گرفتگی و سفت شدگی ماهیچه‌های شکمتون رو هم تقویت کنه. شروع این حرکت مثل کشش زانو تا قفسه سینه هستش. پس به پشت دراز میکشید و زانوهاتون رو بالا میارید. دست هاتون رو به سمت بیرون باز میکنید تا به شکل حرف تی انگلیسی در بیایید. سپس به آرامی زانوهاتون رو به سمت راست میبرید و روی زمین قرار میدید. اما شانه هاتون رو روی زمین نگه میدارید تا اونجایی که انعطاف بدنتون بهتون اجازه میده، نه بیشتر. به مدت 20 ثانیه در این موقعیت میمونید و سپس همین حرکت رو به سمت چپ انجام میدید. شماره 2، کشش ماهیچه همسترینگ. انجام این حرکت تنش در ناحیه کمر رو کاهش میده و در نتیجه کمردرد شما رو بهبود میبخشه. انجام این حرکت با دراز کشیدن و بالا بردن زانوی راست به سمت قفسه سینه شروع میشه. در همین لحظه یک حوله یا بند کشی رو بندازید دور کف پایی که بالا نگه داشتید. حالا به آرامی تا جایی که میتونید پای خودتون رو به سمت سقف اتاق صاف میکنید. اگر در حال انجام این حرکت فشار زیادی در ناحیه کمرتون احساس میکنید، برای کاهش این فشار زیاد از حد میتونید زانوی چپتون رو خم کنید. یا اینکه میتونید حوله رو بذارید کنار و پایی که بالاست رو با دستتون نگه دارید. یعنی دقیقاً از پشت ران پاتون. عزیز دلم، اگر این ویدیو تا اینجا برات مفید بوده لایکش کن. با این کارت به من و تیم من برای ساخت ویدیوهای بیشتر قدرت و انرژی میبخشی. شماره 1، حرکت بریج. این حرکت به تقویت عضلات شکم و ماهیچه همسترینگ کمک میکنه و انعطاف پذیری و ثبات در ناحیه کمر رو بهبود میبخشه. برای انجام این حرکت به پشت دراز میکشید و دستهاتون رو صاف کنار بدنتون روی زمین قرار میدید. سپس زانوهاتون رو بالا میارید. اما کف پاهاتون روی زمین میمونه. حالا همزمان که ماهیچه‌های شکمتون رو سفت میکنید، باسنتون رو از زمین جدا کنید و بالا نگه دارید. دقیقاً تا جایی که انعطاف پذیری بدنتون بهتون اجازه میده. به مدت 10 ثانیه این موقعیت رو حفظ کنید. دقت داشته باشید که یکی از دلایل مهم کمردرد کشیدگی بیش از حد ماهیچه هاست. اگر ماهیچه های شما بیش از حد کشیده بشن، پارگی هایی در اونها رخ میده. این میتونه در طول زمان در اثر حرکات مکرر اتفاق بیفته یا به طور ناگهانی در اثر آسیب دیدگی رخ بده. عزیز دلم، دقت داشته باش که کشیدگی عضلات و رباط ها معمولاً باعث درد طولانی مدت در کمر نمیشن، اما درد شدیدی ایجاد میکنن که میتونه واقعاً ناتوان کننده باشه. آسیب به مفصل ساکرویلیاک ممکنه روی ماهیچه پریفورمیس تأثیر منفی بذاره که همین به نوبه خودش روی سیاتیک که در مجاورتش قرار داره تأثیر میذاره و اینجاست که درد حتی تا ساق پا هم احساس خواهد شد. در مورد درد سیاتیک، ورزش و کشش ملایم تأثیر بیشتر و مؤثرتری نسبت به استراحت در رخت خواب داره. به خاطر داشته باشید که اگر درد مداوم دارید
و این درد رفته رفته بیشتر و بیشتر و ناتوان کننده تر میشه، باید حضوری ویزیت بشید تا آزمایشات و عکس برداری های لازم انجام بشن. حالا که میدونید برای کاهش کمردرد چه ورزش هایی باید انجام بدید، در اینجا میخوام چند نکته ساده هم برای جلوگیری از بروز مجدد کمردرد براتون بگم. اول اینکه طرز نشستن، ایستادن و راه رفتنتون رو عوض کنید. قوز کردن مداوم منجر به کمردرد میشه. همیشه به خودتون یادآوری کنید که درست بشین، صاف راه برو، قوز نکن. دوم اینکه اگر کار پشت میزی دارید، سعی کنید هر 1 ساعت 1 بار هم که شده برای چند دقیقه از جاتون بلند بشید و راه برید. البته حواستون باشه کار ارباب رجوع زمین نمونه. مهمتر از همه اینها کفی طبیه. کفش شما میتونه یکی از مهمترین دلایل کمردردتون باشه. پس حتما کفی طبی مخصوص پای خودتون رو همین امروز سفارش بدید. سپاسگزارم که این ویدیو رو لایک کردی. حالا میتونی با ارسال لینک این ویدیو به دوست و آشنایانت بهشون نشون بدی که به فکر سلامتیشون هستیم. همونطور که میبینی ویدیوهای دیگه‌ای هم هستن که میتونی به سادگی 1 کلیک از مطالبشون بهره مند بشی. دوستتون دارم عزیزای دلم. مراقب همدیگه باشید. بدرود.